سلام، خوش شد ببینم چی ویدیو میخوام بهتون بگم چطور میتونید سرور تیمسپیک خودتون رو ران کنید، بسازید و اینکه چطوری بتونید آی پی سرورتون رو به دومین تغییر بدید. پس حتما همراه ما باشید. اول از همه شما باید یه دونه سرور بگیرید OVPS که حالا من توی این آموزش از سیستم عامل اوبونتو 16 استفاده میکنم و این آموزش مخصوص این سیستم عامل اوبونتو 16. خب شما وقتی سرورتون رو میگیرید اون ارائه دهنده بهتون چطور چیز میده، آی پی و یوزرنیم و پسورد، که برای وصل شدن به سرورتون شما میتونید از دو تا برنامه به اسم پالی یا موبایل سیستم استفاده کنید که من لینک های دانلود هر دو تا اینا رو توی توضیحات میذارم. که من از دیگه از پالی استفاده میکنم و اینکه آره خب اینجا آی پی رو کپی میکنم، اینجا پیست میکنم و پورتم 22 میذاره SSH و اوپن. اینجا یوزرنیم که همون روتر رو وارد میکنم، اینجا پسورد. بچه ببینید توی محیط ترمینال وقتی جونتون میخواید پیست کنید با کنترل C نمیشه پیست کرد، کلیک راست باید پیست کنید. شما یک کلیک راست که بزنید پیست میشه، بعد اینتر میزنید و الان ما وارد سرورمون شدیم که خب بریم برای درست کردن سرور تیمسپیک. برای اینکه سرور تیمسپیک درست کنیم ما باید چند تا کامنت رو توی VPS اون بزنیم که باید عامل کپی پیست دیگه کپی پیست رقم میکنیم. اول اصلا باید مطمئن شیم که سیستممون آپدیته. همین کامنت رو کپی میکنم با کنترل C، بعد با کلیک راست پیست میکنم و اینتر رو میزنم. یکم طول میکشه این پروسه، باید صبر کنید. ازتون این سوال پرسید همش یه سوال بزنید، یه وای بزنید. خب بعدش که تموم شد میریم یوزر رو رجیستر کنیم با این کامنت. بعد اینتر میزنیم، اینجا مهم نیست، بعد ادام دوره وای و اینتر. همینطوری کپی پیست میکنیم. اینجا رو ما میایم و تیمسپیک سرور رو دانلود میکنیم. بعد اکسترکتش کنیم. خب اینجا میایم اینا رو کپی میکنیم، اینجا دوره با کلیک راست پیست میکنیم، بعد کنترل او میزنیم، بعد اینتر، بعدم کنترل ایکس. خب بعد میایم این دوتا رو کپی میکنیم، خب ببینید که اکتیو رانینگ درستی میزنیم که بیاین بیرون. خب الان ما اگه تیمسپیک رو باز کنیم بعد کانکشن رنج آی پی رو وارد کنیم، بعد کانکت بزنیم. خب کانکشن از همین پریویلیج کی میخواد که برای اینکه این کلو به دست بیاریم فقط کافی که بریم برای به همون ترمینال این کامند رو کپی کنید، پیست کنید اینجا، ببینید میشه توکن، اینو کپی کنید
با همون کنترل سی میتونید کپی بکنید. یه نوتپدی باز بکنید و پیست بکنید. فقط اینجا رو باید پاچ کنید، این قسمت رو برای کپی کنید. پیست کنید و خط فوتو که من باک میکنم اوکی کنید. اونجا الان سرور ادمین شدیم. اگه اینو نمیذاریم سرور نبودیم. ولی اگه اشتباه هم زدید برای اینکه دوباره بزنید اینجا بدید پرمیشن و یوز پریویلج کیو بزنید و اینجا دوباره بزنید کلیدتون رو. خب حالا برسیم به بخش شیرین آموزش. چطوری آی پی رو که اینه به یه دونه دومین تغییر بدیم. یعنی چی؟ مثلا دیده باشید مثلا بعضی سرور بجایی که آی پی بدن همچین چیزی مثلا میدم و شما وقتی اینو میزنید میایید و به سرور کانکت میشید. چجوری این کار بکنیم؟ کاری نداره، فقط کافیه شما یه دونه دومین داشته باشید که من حالا یه دومین رایگان گرفتم. از کلاد فیر هم میخوام استفاده بکنم، برای همین رفتم ثبت نام کردم کلاد فیر. بعد اینجا ازم دومین هم میخواد، کپی میکنم پیست. خب بعد اینجا من بعد رایگان انتخاب بکنیم فری. خب ببینید اینجا ما باید بیایم نیم سرورمون رو تغییر بدیم. نیم سرور دومینمون رو برای این کار وارد تنظیمات نیم سرور دومینمون میشیم و یوز کاستوم نیم سرور رو انتخاب میکنیم. بعد جو نیم سرور رو باید پاک کنیم. بعد اینا رو بزنیم نیم سرور رو کپی میکنیم بذاریم اینجا، کپی میکنیم بذاریم اینجا. بعد چینج نیم سرور رو بزنیم. خب اینجا چه DNS میشیم. اینجا دونه باید رکورد جدید درست بکنیم، دونه ای رکورد نمیشه بزنیم مثلا TS free مثلا آدرس رو میذاریم این آی پی مون نمیدونید اوتو و سیف کنید. خب یه دونه دیگه هم میخوام، یه دونه SRB record. خب میزان نیم میذاریم همون T3 و سرور میذاریم underline 3. بعد اینجا میذاریم UDP یک یا بذارید یک. خب پورت دیفالت تیم اسپیک 99 بیسیک سرور 9987. تارگت هم میذارید TS 3 دات جفی دات ML. بعد سیف میکنید. خب الان اگه من بیام و تیم اسپیک اگه من بزنم tc3.gfe.ml کانکت بزنم میبینید که کانکت شدیم و چه آی پی مون آی پی سرور عوض شد به این.
خب این بود از این ویدیو. اگه خوشتون اومد لایک کنید، اگه نمی‌اومد دیسلایک کنید و حتما دنبال بکنید. و اگه سوالی هم داشتید برید تلگرام بهم بگید، شاید نظرات من دیر به دیر میخونم. اگه واقعا واجب بود سوالتون برید تلگرام بپرسید، آیدی هم میذارم زیر، برید ازم بپرسید. و آره میشه که بیارید توی ویدیو دیگه. بدرود.